سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد نوع نان برای افراد دیابتی که رژیم کم کربوهیدرات رو دنبال می‌کنند و همینطور چه نان‌هایی برای این افراد مناسب هستش ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. سوالی که بیشتر برای افراد دیابتی مطرح میشه اینه که کدام نان بهتره و کدام نان بدتر هست و آیا واقعا نان مناسبی برای دیابتی‌ها وجود داره؟ میلیون ها بیماران دیابتی در دنیا هستند که واقعیت این که از مصرف نان دست بکشند رو قبول نخواهند کرد. به همین منظور نانهای خاصی برای این بیماران و کسانی که فشار خون دارند طراحی شده. شاید شما بخواهید که یکی از این نانها رو امتحان بکنید. در واقع تفاوت اصلی میان نانها در میزان سبوسگیری آردی است که در نان به کار رفته. سبوس نوعی فیبر غذایی به شمار میاد. کمترین نان از لحاظ سواش و بهترین نان از لحاظ سبوس نانهای توست حاوی سبوسدار می باشند. یکی از جنبه‌های مهم نانها تأثیری است که بر قند خون میذارند. مشخص شده نانی که بیشترین مقدار سبوس رو داره نسبت به نانهای دیگه به مقدار کمتری قند خون رو بالا میبره. تأثیر افزایشی قند خون تحت عنوان نمایه گلیسمی مشخص میشه. گلیسمی به معنای قند خون می باشه. به عنوان مثال ممکنه یک غذای خاص قند رو بالا یا پایین ببره. وجود این خوراکی ها در برنامه غذایی فردی که مبتلا به دیابته یا حتی افراد عادی یا مبتلایان به کبد چرب و بیماری های دیگه میتونه آثار بسیار مطلوبی داشته باشه. بهترین راه اینه که قند خون به آرامی در بدن بالا بره و مدت بیشتری حفظ بشه و به کندی پایین بیاد. نانهای سنتی به دلیل سبوس به کار رفته در اون شاخص گلیسمی پایینتری دارن. البته در بیشتر تنورهای امروزی دیگر از تکنیک پهن کردن نان روی سبوس استفاده نمیشه. معمولا هر 30 گرم نان 75 کیلو کالری داره. این 30 گرم در مورد نانهای مختلف مثل نان بربری ممکنه به اندازه یک کف دست باشه و در حالی که 30 گرم نان لواش معادل 4 کف دست می باشه. البته این مقدار تخمینیه و ممکنه 10 گرم بالا یا پایین باشه. بنابراین از لحاظ کالری چیزی که مهمه مقدار مصرف نونه. اگه بگوییم یک عدد نان لواش نسبت به یک عدد نان بربری کالری کمتری داره اشتباه نکردیم. اما اگه قرار باشه بر اساس این استدلال نان لواش بیشتری بخوریم به طور حتم کالری بیشتری وارد بدنمون میشه. بهترین نان برای بیماران دیابتی نان توست سبوسداره که هر واحد کربوهیدرات معادل یک عدد نان توسته. اما توصیه میشه که نان توست سبوسدار از نانوایی‌های معتبر و قابل اعتماد خریداری بشه، چون که برخی از نانوایی‌ها به جای استفاده از سبوس جهت تیره تر شدن نان از مالت استفاده میکنن که این موضوع یعنی وجود مالت باعث افزایش قند خون میشه. اگر از وجود مالت در نانها مطمئن نیستید توصیه میشه که از نانهای توست با کیفیت استفاده کنید. اگه بخوایم سلامت نان رو برای افراد دیابتی درجه بندی کنیم به ترتیب نان توست سبوسدار، سنگک حاوی سبوس، بربری سنتی، نان تافتون و نانهای فانتزی و لواش از بهترین انتخاب تا ناسالمترین انتخاب ها می باشند. در ایران به علت در دسترس نبودن آرد جو برای تهیه نانی که به نام نان جو به فروش میرسه معمولا از آرد گندم با افزودن مقداری سبوس به اون استفاده میشه. برای بهبود مزه و شکل ظاهری این نان و مشابه سازی آن با نان جو واقعی مقداری شربت گلوکوز به خمیرمایه اضافه میشه که این امر موجب بالا رفتن قند خون بعد از مصرف این نان نسبت به سایر نانها مثل نانهای سفید، باگت و نانهای فانتزی هستند. به همین دلیل برای دیابتی ها مناسب نمی باشند. بیشتر نانهای سنتی از آرد گندم نرم با درصد استخراج بالا تهیه میشه. همچنین مدت زمان پخت، نوع خمیر و طول مدت پخت نانهای بومی ایران با نانهای حجیم مثل نان سفید، باگت و نان جو یکسان نیستند که این موضوع خود در میزان افزایش قند خون بعد از مصرف این نانها میتونه مؤثر باشه.
نان سنگک حتی به سایر نانهای سنتی فیبر بالاتر و در وزن برابر دارای کربوهیدرات کمتریه. همینطور افراد دیابتی باید نان جو رو از جایی تهیه کنند که مطمئن باشند فقط از آرد جو درست شده و افزودنی دیگری به اون اضافه نشده. در مورد نان واقعیت اینه که تفاوت قابل توجهی در نحوه واکنش بدن به انواع مختلف نان وجود داره. همه نانها خوب هستند زیرا داخل اونها نرم و بیرونشون ترد هستند و بسیار خوشمزن. اما نان به طور طبیعی سرشار از قنده و میدونیم که آرد گندم معمولا برای تهیه نان هم استفاده میشه زیرا نشاسته اون در بدن به قند تبدیل میشه. نانها با موادی مخلوط میشن که با مقداری کربوهیدرات همراهه و اگه 2 تکه نان سفید مصرف کنید تقریبا حاوی 260 کالری و نزدیک به 40 گرم کربوهیدرات مصرف کرده اید و تنها وجود 1 گرم در این نان به اون ارزش غذایی میبخشه. این به این معنی است که این 2 برش نان ما رو در عرض 30 دقیقه به آسمون ببره. ولی چرا وجود فیبر در نان مهمه؟ چون فیبر نه تنها هضم رو کند میکنه بلکه افزایش قند خون رو هم کاهش میده و یک فیبر رژیمی میتونه به کاهش وزن و کنترل اشتها هم کمک کنه و در این حال سریعتر احساس سیری کنید. در این حال مراقب نانهای مولتی گرین یا چند دانه‌ای هم باشید. نانهای مالتی گرین یا چند دانه‌ای میتونن بیش از حد فرآوری شده باشند و ممکنه فاقد مواد مغذی باشند. از طرفی نانهای فاقد گلوتن ممکنه علاقه شما رو جذب کنه، اما نکته مهم اینه که گلوتن یک پروتئینه، بنابراین وقتی اون رو هضم میکنید در محتوای حجم کربوهیدرات تغییری نمیکنه. بسیاری از نانهای سفید در واقع حاوی مقدار زیادی شربت فروکتوز هستند که به نانها رنگ قهوه‌ای میدن و از این طریق شما رو فریب میدن که نانهای سالمی هستند. اما چگونه یک نان خوب رو انتخاب کنیم؟ در وهله اول باید برچسب‌های غذاییش رو بخونیم. ابتدا واحد کربوهیدرات و محتوای فیبر رو با دقت مطالعه کنید. اگه میخواهید وزن خودتون رو کاهش بدید و از افزایش قند خون جلوگیری کنید باید فیبر و پروتئین خودتون رو بالا نگه دارید. بنابراین نانی که مثلا 10 گرم کربوهیدرات داره باید حداقل 1 تا 2 گرم فیبر در هر 10 گرم کربوهیدرات داشته باشه. نانهایی که کربوهیدرات مطلوبی دارند مثل نانهای خمیر ترش یا ساوردو با دانه‌های غلات هستند. برای مثال نان حزقیال از دانه‌های جوان زده تهیه میشه، بنابراین به جای آرد از غلات کامل برای تهیه اون استفاده میشه. بنابراین این نان روند سنتی خودش رو حفظ کرده و مقدار زیادی فیبر خوب رو داراست و همینطور وجود جوانه‌های گندم شاخص گلیسیمی یا قند خون رو هم کاهش میده. بنابراین نانهای جوان زده به جای نانهای آردی از گزینه‌های خوبی هستند چون دارای روی، فولاد، آهن و مگنیزیم فراوانند و نانهای جوان زده نیز فراوری نشدند و به طور کلی ارزش غذایی بالاتری دارند. بنابراین یک ترفند دیگر برای اینکه بدانید نانی که میخورید سالم است یا نه اینه که وقتی نانی رو خریداری میکنید اگه بیش از 3 روز در دمای اتاق مونده نان باید خراب و کپک زده بشه. بنابراین نان سالم و با کیفیت رو همیشه در یخچال‌های فروشگاه نگهداری میکنن و جالب این که نان حزقیال رو در فروشگاه در قسمت نان معمولی پیدا نمی‌کنید چون همیشه اون رو در یخچال قرار میدن، زیرا نان‌های سالم و با کیفیت در کنار نان‌های دیگه قرار داده نمیشه و به علت اینه که خیلی سریع بیات شده و کپک میزنند. همینطور انواع نان سبوسدار و مناسب ترین اونها رو برای شما انتخاب کردیم که مخصوص مبتلایان به دیابت نوع 2 هستند. اولین نان بادامه که از آرد بادام درست میشه. آرد بادام از بادام‌های ریز آسیاب شده تهیه میشه و کربوهیدرات بسیار کمی داره. یک برش فقط 2 گرم کربوهیدرات خالص داره. سرشار از پروتئین و فیبر که به اون شاخص گلیسیمی پایینی میده. توصیه میشه که مصرف خودتون رو به حداقل برسونید زیرا ممکنه کالری بالایی داشته باشه. نان بعدی نانهای بذر کتان و دان چیا هستش. این نانها دارای فیبر بالا، چربیای سالم و پروتئین هستش.
همه اینها برای رژیم غذایی سالم دیابتی مناسبه. با این حال برخی از اونها میتونه کالری بیشتری داشته باشه و از این طریق سالمترین نان رو استفاده میکنید. نان بعدی نانهای غلات کامل و تورتیا هستش. اگه ترجیح میدید این نانها رو بخورید، به دنبال 100% گندم کامل و کربوهیدرات کمتر باشید. شما میتونید یک تورتیا با فیبر بالا و کم کربوهیدرات رو امتحان کنید. میتونید وعده غذایی خودتون رو با تخم مرغ و سبزیجات یا پروتئین بدون چربی برای نهار خودتون آماده کنید. نان بعدی نان سبوسدار ارگانیکه. بسیاری از شرکت‌های تولید کننده نان برای تهیه نان سالم دیابتی به نان سبوسدار ارگانیک روی آوردند. برخی از این نوع نان‌ها دارای برش‌های نازکی برای کاهش سطح کربوهیدرات در هر وعده غذایی اند. نان بعدی نان‌هایی هستند که از جوانه گندم درست میشن. انواع نان جوانه زده مانند نان حزقیال برای افراد دیابتی مناسبند. در این نوع نان‌ها به جای آرد از غلات کامل استفاده میشه که شروع به جوانه زدن کرده. یک مطالعه تأثیر انواع مختلف نان رو بر سطح گلوکوز و انسولین خون در مردان دارای اضافه وزن بررسی کرد. گزارش نشان داد که نان غلات جوانه زده با کاهش پاسخ گلیسمی سطح گلوکوز خون رو بهبود بخشید. و آخرین نان پوپرنیکل سنتی هست. این نان دارای شاخص گلیسمی پایینیه که از آرد چاودار و گاهی با آرد گندم، پورنیکل و نان خمیرتوش تهیه میشه. با این حال توجه داشته باشید زیرا کربوهیدرات خالص و سدیم اون کمی بیشتر از نان مالتوگرین یا چند دانه‌ای و گندم کامله. همینطور باید یادآوری کنیم که تمامی نان‌های گفته شده در این ویدیو در کشورهای امریکا، کانادا و اروپا در دسترس هستند و همینطور در صورت تهیه این نان‌ها لینک خرید رو در پایین این ویدیو برای شما قرار دادیم تا بتونید از طریق وبسایت این نان‌های مخصوص برای دیابتی ها رو تهیه کنید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.